name of Almighty Allah, who is the most merciful and the most compassionate, who is the creator of the creators, who is the king of the kings. Hello dear students, I hope you're all doing well, safe and sound. Welcome to our new lesson, Grade 10 English book, Unit 9, Lesson 2, Part 1, page 106. به نام یاد خداوند بخشاینده و مهربان. السلام علیکم شاگرد عزیز، امیدوار هستم که خوب، جور، صحت و سلامت باشین. خوش آمدین به درس جدید ما و شما. کتاب انگلیسی صنف دهم، فصل نهم، درس دوم، بخش اول، صفحه 106 کتابتان. So, dear students, before we start our new lesson, let's review what we have studied in the previous lesson. شاگردان نهایت عزیز، قبل از اینکه بریم درس جدید خود آغاز کنیم، چه خوب است که یک مرور کوتاهی داشته باشیم به درس گذشته خود. In the previous lesson, dear students, we have studied two sections. The first section was Introduction to Unit 9 and the second section was Conversation. شاگردان نهایت عزیز، ما شما در درس گذشته دو بخش را آموختیم. اولین بخش معرفی فصل نهم بود و دومین بخش محاوره بود که ما شما خواندیم و یاد گرفتیم. So, بیاین که یک بار مرور کنیم که در درس امروز ما شما قرار است کدام موارد چی کنیم؟ بیاموزیم. Dear students, in today's lesson we will study one section and that section is grammar. شاگردان نهایت عزیز، ما شما در درس امروز قرار است که یک بخش را بیاموزیم و او بخش دستور زبان است. ما شما میخوانیم و یاد میگیریم. خب شاگردان نهایت عزیز، کارهای خانگیتان دیگه طبق معمول میفهم دیگه شاگردای لایق هستین، انجام دادین. حتما در آخر میبینم قلم، پنسل، کتابچه‌تان آماده. بیاین دیگه که بخیر درس خود شروع کنیم. برای حمایت از ما چینل بیگم اکادمی را سابسکرایب کنید و سپس زنگوله را فشار دهید تا به تمام ویدیوهای درسی ما دسترسی داشته باشید و از آنها مستفید شوید. Grammar، دستور زبان. Reporting questions، گزارشدهی سوالات، یعنی سوالات گزارشدهی. خب شاگرد عزیز، چی فکر میکنین؟ ما شما قبلا direct speech و indirect speech درست خوانده بودیم، گفتار مستقیم و گفتار غیر مستقیم. اما چی را خوانده بودیم؟ شکل مثبتشه، statement. اما اگر شکل منفی باشه چی؟ یا اگر شکل سوالیه باشه چی؟ چی فکر میکنین؟ ما شما خوانده بودیم مثلا اگر یک جمله مثبت می بود میگفتیم I'm studying، ما چی میکنم؟ در حال درس خواندن هستم. تبدیلش میکردیم، صرف زمانش تبدیل میکردیم به past continuous. با گذشته چی تبدیل میکردیم؟ گذشته جاری. میگفتیم he said that I was studying. درست؟ او بچه که من درس میخواندم. اما زمانی که موضوع سوالیه مطرح میشه چی کنیم؟ بیایین که بخوانیم و یاد بگیریم. پس دقت کنین. Read these sentences. کلمات ذیل بخوانین. Direct speech، گفتار مستقیم. چی میگه؟ He said، او گفت Do you remember me؟ او بچه بر من گفت آیا تو مرا به یاد داری؟ چی است؟ این گفتار چی است؟ مستقیم است. Indirect speech، گفتار غیر مستقیم. دقت کنین شاگرد عزیز، سوالی است. He asked me whether or if I remembered him. او بچه از من پرسان کرد که اگر من او را به یاد داشته باشم. دقت کردین؟ ببینین شاگرد عزیز، در سوالیه ما شما از چی استفاده میکنیم؟ از asked، از inquired، از questioned. این چیزایی است که ما استفاده میکنیم. ببینین he asked me whether or if I remembered him. چرا ایره داش گرفته شده؟ میتونیم ما شما بگوییم he asked me whether I remembered him، یا میتونیم بگوییم he asked me if I remembered him. یا میتونیم if استفاده کنیم یا میتونیم از whether استفاده کنیم. هر دویش درست است، مشکل نداره. و چی کرد؟ از من پرسید که اگر ما چی کرده باشم؟ او رو به یاد داشته باشم. مثال کار کنیم، شما بیشتر میفهمین. دقت کنین به مثال بعدی. Direct speech به گفتار مستقیم ما شما مثلا میگیم She recalled me Where do you study English؟ او دختر دوباره چی کرد؟ با ما تماس گرفت و چی گفت؟
گفت که شما در کجا انگلیسی میخوانین؟ در کجا شما انگلیسی میآموزین؟ indirect speech گفتار غیر مستقیم. خب شاگرد عزیز، گفتار غیر مستقیم تبدیل میکنیم. She wanted to know where I studied English. او دختر میخواهد که بفهمه که من در کجا انگلیسی میخوانم. She wanted to know where I studied English. زمان حال به گذشته تبدیل میشه. دقت کنین. جمله بعدی direct speech گفتار مستقیم. احمد said. احمد گفت. Had you finished the work? آیا شما کار را تمام کردین؟ indirect speech گفتار غیر مستقیم. احمد asked me if I had finished the work. احمد از من پرسان کرد اگر من چی کرده باشم؟ کارا را تمام کرده باشم. جمله بعدی direct speech گفتار مستقیم. She said. او دختر گفت. Where does شبو live? او دختر گفت شبو در کجا زندگی میکنه؟ شبو در کجا زندگی میکنه دیگه؟ ما و شما نمیفهمیم. با گفتار indirect speech یا گفتار غیر مستقیم زمان که ما و شما تبدیل میکنیم میگیم She wanted to know where شبو lived. او دختر میخواد که چی کنه؟ بفهمه، بدانه که شبو در کجا زندگی میکنه. حتما صنفی دوران مکتبش بوده و میخواسته یک خبرش بگیره. دق شده بوده پشتش. خب مثال دقت کنین. direct speech گفتار مستقیم. Will you meet my uncle at the party? said فیروز. فیروز گفت آیا شما کاکای مرا در محفل ملاقات خواهید کرد؟ حتما امرای کاکایش یکم جنگی بوده. گفته که آیا کاکای مرا در محفل ملاقات میکنی؟ indirect speech با گفتار غیر مستقیم که تبدیل میکنیم. متوجه هستین شاگرد عزیز؟ تمام سوالات چی است؟ شکل سوالی است. فیروز inquired whether I would meet his uncle at the party. فیروز چی کرد؟ پرسجو کرد، پرسان کرد، گفت. چی گفت؟ که من اگر کاکایش چی کنم؟ در محفل ملاقات کنم. درست؟ خب شاگردای نهایت عزیز، این بود بخش اول ما شما خواندیم و یاد گرفتیم. بسیار یک بخش جالب بود، بخش direct speech و indirect speech. بازم براتون بگویم شاگرد عزیز، تمام مثالا را ما شما اگر دقت کنیم چی است؟ سوالی است. هیچ ما شما تو کدام جمله مثبت یا استیتمنت پیدا نمی کنیم. درس اصلی و اساسی امروز ما شما هم امی است که چی کلش سر چی میچرخه؟ سر سوالیه. جمله استیتمنت یا ساده یا بیانیه یا مثبت خود که آسان بود ما شما تبدیل میکردیم. اما زمانی که بحث سوالیه یا question mark یعنی جملات سوالی پیش میشه ما شما باید دقت کنیم. از کلمات whether, inquired, asked, wanted to know این کلمات شاگرد عزیز که ما شما استفاده میکنیم. اگر متوجه شده باشین چی بود؟ در بین کلاز ما یک داش بود. ما شما میتونستیم استفاده کنیم. مثلا میتونستیم بگوییم که he asked me whether یا میتونستیم بگوییم whether I remembered him. میتونستیم بگوییم if I remembered him. این چی بود شاگرد عزیز؟ این طریقه بود، راه روش بود. ما شما میتونستیم یک جمله را که با چی است؟ با direct speech است، با گفتار مستقیم است چی کنیم؟ با گفتار غیر مستقیم به شکل سوالیه تبدیل کنیم. این دقت کنین شاگردای نهایت عزیز. شاید در صنف ما شما بعضی کسا باشه که بخواد که روز از روزها چی شوه؟ یک ترجمان فوق‌العاده شوه که انشاءالله میشینم. زمانی که شما ترجمانی میکنین مثلا یک خارجی را بر یک افغانی یا مثلا خودتان میرین در یک کشور دیگه، این بسیار مهم است که شما بتانین نقل قول کنین. شما باید زمانا را چی کنین؟ دقت داشته باشین. مثلا نشه که یک نفر جمله تحت زمان present simple زمان حال ساده بگویه تو را ریپورت کنی گزارش بدی به چی؟ به فیوچر، به آینده. نه دیگه. این باریکی ها را دقت کنین شاگردای عزیز. درست؟ خب پیش بریم بخش rules of changing reporting questions. بریم قوانینش یک بار مرور کنیم ببینیم چی گفته شده. In reporting questions,
The indirect speech is introduced by some verbs such as asked, inquired, etc. قسمی که من براتون گفتم شاگرد عزیز در reporting questions بخش کلاز indirect speech ما یا گفتار غیر مستقیم ما شما معرفی میشه کلازش قضیهش با چی؟ با توسط بعض از فعل ها مثل چی؟ asked, inquired, wanted to know. درست؟ questioned. چی میشه شاگرد عزیز؟ با ای ورب ها یا با ای فعل ها چی میشه؟ معرفی میشه کلاز ما و شما. درست؟ When the question is not introduced by an interrogative word, the reporting verb is followed by whether or if. دقت کنین اگر کلاز ما و شما اگر قضیه ما و شما با این کلمات چی نشد؟ introduce نشد، معرفی نشد در اول کلمات، در اول کلاز، در اول قضیه یا در اول جمله ما و شما یکی از این کلمات نامد، مثلا inquired, asked, wanted to know, questions نیامد، پس چی هسته؟ بفهمین که از کلمات چی استفاده شده، از verb چی استفاده شده؟ whether or if، از whether یا از if استفاده شده. ببینین من براتون مثال میگم که خوبتر یاد بگیرین. یکی دو مثال براتون میگم. در direct speech یا در گفتار مستقیم مثلا میگیم که Do you work from home? He said. او بچه گفت که آیا شما یعنی از خانه تان کار میکنین، آنلاین کار میکنین؟ درست؟ ایره بر چی تبدیل میکنیم؟ به گفتار غیر مستقیم. شاگردای عزیز متوجه باشین که این مهم نیست که محتوای مثال چی است. مثلا ما شما سر محتوایش بپیچیم که نه من از خانه کار نمیکنم، من فیزیکی کار میکنم، من آنلاین کار نمیکنم. نه، هدفی است که جمله ما شما چی است؟ آخرش question mark یا سوالیه است. به این دقت کنین. جواب میدیم با چی؟ indirect speech تبدیل میکنیم یا با گفتار غیر مستقیم. سوالی است میگیم که he asked me if I worked from home. یعنی he asked me if I worked from home. او بچه از من پرسان کرد که اگر من از خانه کار کنم، یعنی من از خانه کار میکنم، ات یک معنا میده. خب شاگردای نهایت عزیز یک مثال ما براتون گفتم، انشالله دیگه فهمیده باشین. بریم درس امروز خود جمع بندی کنیم. البته اگر کسی سوال نداره. سوال دارین؟ مرور کنین یک بار. بفرما قسیم سوال داری؟ استاد امی درس بسیار مشکل بود، یک بار دیگه هم شرح بده. بسیار خوب. قسیم کم مونده که گریه کنم یک استاد این درس یک کم مشکل بود، یک کم توضیح بده. قسیم عزیز دقت کو. خب چی هست؟ reporting speech, direct speech, indirect speech چی هست؟ مثلا ما بر خود یک گپ میگم، درست؟ تو چی میکنی؟ گپ ما را میری به کس دیگه میگی. درست؟ ما هدف اصلی ما بحث ما سر از امی است. مثلا ما بر تو یک گپ میگم، تو میری به صنفیات میگی. من میگم که قسیم بچه لایق است. تو میری به صنفیات میگی که استاد گفت که قسیم یک بچه لایق است. استاد گفت که تو دیگه قسیم است میگی من یک بچه لایق هستم. درست؟ این رقم مهم بودنش اهمیتش خوب فهمیدی. و دیگه یکی از موارد کاربرد شبرد بگویم. قسمی که پیشتر گفتم شما مثلا میخواین جای ترجمانی کنین، باید reporting speech, direct speech, indirect speech ایره متوجه باشین. در غیر از شما نمیتونین که مفهوم درست برسانین به مخاطبتان. ببین قسیم ما بر تو یک کارخانگی جدا میتم، درست؟ فقط تو چی میکنی؟ تیبل یا جدول تنس ها یا زمان ها را از direct speech و indirect speech مکمل از یاد میکنی که چی شوه؟ امی تنس بفهم که مثلا زمان حال ساده به چی تبدیل میشه؟ به گذشته ساده تبدیل میشه، به آینده تبدیل میشه. نکته اول میتونی که نوت هم بگیری. ایده اول از یاد کو. ما امروز مثال کار کرده میرم هر روز تو باور بکو قسیم که در ظرف 2 روز یا 3 روز مکمل یاد میگیری. باریکیش چی است شاگرد عزیز؟ تیبل تنس یا مو جدولش مهم است که ما شما بفهمیم که کدام زمان به کدام زمان تبدیل کنیم. همین باریکی داره دیگهش مشکل نیست. فقط کوشن است
بخش سوالش است. یکی دیگه من براتون مثال میگم، دقت کنین. مثلا یک مثال دیگه داریم با دایرکت اسپیچ، به گفتار مستقیم. ببینین تحت زمان چی است؟ سیمپل پاست برات میگم. Who did you see? She asked. Who did you see? She asked. او دختر گفت که تو کی را دیدی، درست؟ این رو به چی تبدیل میکنیم؟ به indirect speech. هم گذشته است و هم سوالی است. میگیم که she asked me who I had seen. She asked me who I had seen. او دختر از من پرسان کرد که من کی را دیدم. چی است؟ تنس مهم است. Who I had seen. بسیار خوب. قاسم عزیز یکم به اصطلاح عام و شما سرت خلاص شد. بسیار خوب. خوب شد که یکم فهمیدی. اما زمانا را یک بار مرور کو، حتما یاد میگیری. من قبلا هم براتون تشریح کرده بودم. خب شاگردای نهایت عزیز، کس دیگه سوال نداره؟ پیش بریم بخیر. نمیدانم وقت صنف ما و شما چند دقیقه مونده که صنف بعدی را وقت چه نگیریم. پیش بریم. که سوال نداره بریم بخیر درس خدا جمع کنیم. Dear students, in today's lesson we have studied one section and that section was grammar. شاگردان نهایت عزیز، ما شما در درس امروز یک بخش را آموختیم و بخش چی بود؟ بخش دستور زبان بود. درس های بسیار جالب، درس های بسیار کاربردی. direct speech, indirect speech. گفتار مستقیم، غیر مستقیم. گفتار مستقیم و گفتار غیر مستقیم. شکل سوالیش. درست؟ بسیار درس جالب بود که ما خواندیم و یاد گرفتیم. امیدوار هستم که مشکلات تک تان رفع گردیده باشه و حل گردیده باشه شاگردای نهایت عزیز. بریم به طرف کارهای خانگی. آماده هستین؟ homework کارخانگی. Write 3 sentences for reporting questions. Write 3 sentences for reporting questions. زمان که ما شما یک سوال را گزارش میتیم، از کس پرسان میکنیم، 3 مثال نوشته کنین. reporting questions یعنی سوالاتی که چی است؟ گزارش میتیم سوال یک نفر بر کسه. 3 مثال نوشته کنین شاگردای نهایت عزیز. بسیار خوب شاگردای نهایت عزیزی بود درس امروز ما و شما. خدا کنه درس امروز یاد گرفته باشین، مشکلاتتان حل گردیده باشه، کارهای خانگیتان انجام بدین، درسایتان بخوانین. ای بود درس امروز ما و شما. تا درس آینده باز هم یکی دیگه خدا میبینیم. شما را به الله یکتا و به همتا میسپارم. قبل از آغاز درس بعدی وقفه کوتاه میگیریم.